فرمایید حدیث طولانی از عبدالله بن عباس، جامع البیان عن تأویل آیه القرآن الکریم، محمد بن جریر الطبری تبع دارالفکر، که در سال 1430 در دارالفکر بیروت این کتاب چاپ شده. بینندگان محترم، در اینجا خدمت شما عرض کنم که در صفحه 256 این کتاب در تفسیر سوره بقره در ذیل آیه 29 بله به حدیثی که به صحیح است به سند مسلم و ما صحت این حدیث را ثابت میکنیم. حدثنی موسی بن هارون حدثنا عمرو بن حماد حدثنا اصباط عن سدی في خبر ذكره عن ابي مالك وعن ابي صالح عن ابي عباس وعن مر عن ابي مسعود. ببینید بینندگان محترم، این سند که اینجا هست موسی بن هارون حدثنا عمرو بن حماد حدثنا اصباط عن السدی. این جناب سدی یک کتاب تفسیری داشته، کتاب سدی تفسیری داشته و علمای عمریه تصحیح کردن که این تفسیر